اینجا برام نه اینا هامبرگ الان یه لحظه فلافل ما چرا خوشمزه است؟ چون نخود، سیر، پیاز، چربی خرطوم فیله، خراشیده نوک منقار توتیه، گوشت رون پای چپ یوز پلنگه، گوشت گردن آهوه، زیر بغل ماره، انگشت کوچیک پای جنیفر لوپزه. داشتیمتون اومدم دستگاه خانومه با همه جا فرق داره فلافلم هم گارانتی داره همه بلاگرام از شما مشتری دارم از اهواز آبادان پیاده میاد برای فلافل تا اینجا خوبه یا نه؟ مجدانه حبیبی فلافلش عالیه منعزه کل عالیه بگردی بهترین رو پیدا کنی همونجا غذا بخوری وای این فلافل داغ و تازه خدا شاده تمام میشه مشتری دارم از خدا شاهده مشتری دارم از بندر عباس از دوبه از اهواز اینجا برام اینا هامبرگ الان یه لحظه اوکی بکنید شما بکشین کنار من علی رضا جاکی من چطور با تعمیر داد حالا رفتیم آقا واسه مسئله مانی خوبی همینجا Thank you.
فلافل عمو بیژن فلافل عمو بیژن حاوی امگا 3 برای از بین بردن چین و چروک صورت، درمان روماتیسم، درمان تیروئید، برنزه کردن پوست، لخت شدن موها، تقویت حس بویایی. فلافل عمو بیژن حاوی اورولوژی برای درمان پروستات، کبد چرب، چربی خون، قند خون، فشار خون، کاهش کلسترول، درمان موهای زائد. فلافل عمو بیژن برای تنظیم ارتفاع بینی، تغییر رنگ چشم، درمان شب ادراری بچه‌ها، درمان اختلالات کلیوی، درمان روده بزرگ. فلافل عمو بیژن حاوی 30 گرم برای ناهنجاری جنین، درمان ناباروری، ازدواج مجدد، از بین بردن شوهر، خواهر شوهر، مادر شوهر، پدر شوهر. تنها فلافلیه که جاری را نابود می‌کند، همریش را از بین می‌برد. فلافل عمو بیژن دارای ویتامین ق برای قوزک پا، ویتامین ب برای درمان بواسیر، ویتامین خ برای خندیدن. فلافل عمو بیژن از کوتاهی قد شوهر خود رنج میبرید، دیگر نیازی به کاشت ناخن و مژه مصنوعی نیست. فلافل عمو بیژن. لطفا به سایت ما بیاید. چی داد به کی داد، آیا داد آیا نداد، حتما میده. کی میده؟ عمو بیژن میده. چی میده؟ فلافل میده. فلافلی که دارای گواهینامه ایزو مورد تایید 48 کشور دنیا، فلافلی که دارای گواهینامه MBO مورد تایید سازمان ملل متحد. فلافل ما چرا خوشمزه است؟ چون نخود، سیر، پیاز، چربی خرطوم فیله، خراشیده نوک منقار توتیه، گوشت رون پای چپ یوزپلنگ، گوشت گردن آهوه، زیر بغل ماره، انگشت کوچیک پای جنیفر لوپز، آسیاب دندون نهنگ، مغز میگوه، جگر عقابه. اینم خواص فلافل. اینم خواص. نگاه کن. برم نگاه کن. از اینجا بگیر. برم. برو. اصل کارش هم نگاش کن پشتم باید میشه مثل 230 صندوقدار بده انجام نمیده. نه خوش اومدی کوکا. مرسی ممنون. خوش اومدی دادا. یا جونو دل نکنم، برنده بازاری ما. تست کو بدونی کجا برگردی. آقا یه لحظه خانم بگم بیا. اهلا و سهلا. تست کن ببین چیه. داداش بیا اینجا آقا. یه لحظه نگاه کن ببخشید. خانم وایسا خانم میشه. چطور به داخل آقیش؟ What? بیبارو حرف دوست مرسی ممنون. چرا منو پاسکاری میکنید بین سپاس خودتون؟ سپاس دوست گذارم. داشتیمتون اومدم. ممنون. دستپخت خانومه با همه جا فرق داره، فلافلم هم گارانتی داره. گارانتی داره، تا زنده. 18 ماه پس از خرید هر اتفاقی افتاد گارانتیشو برید، گارانتی مرجعی بدین. مرسی. جعبه‌شو برام. گارانتی نمیخوام؟
بعد وقتا به خودم میگم رفتی خوب بزرگوار بفرما نوش جان. همه بلاگرها مثل شما مشتری من. الان بلاگر بعدی اونور وایستاده. برو نگاه کن یه لحظه. اینجا تاپ‌ترین لوکیشن منطقه. مثل قلب زعفرانی میمونیم متر 20 میلیون بقیه جای گرون‌تره. شاید ما خودمون بلاگریم. مشتری دارم از اهواز، آبادان پیاده میاد برای فلافل تا اینجا. میلا بیا داخل. بیا داخل مغازه. دو تا فلافل دیگه. دو تا هندی دیگه. نکشیده. دو تا انشالله. خوش اومدید آقا. خوبه یا نه؟ مجدانه ما خدا اینجا این فلافل رو بدیم به جون خودم. این پشت میز دارم من بشینید دیگه. حبیبی فلافلش عالیه ماننده کل عالیه جونم. آقای سپه بابا یکی برام مثل خود نور محله علی آنو من کجا رفتی مسئول نه برادر باش مرسی عزیز جواد بده من بهش بدم. سمسه پیزایی گفتن سلفش خوبه.
داداش بلاگرها باز اومدم خوش اومدم یه جلو